غلو و زیاده روی در حق پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم. پیامبر مظهر کامل خدای متعال و مجرای جاری شدن همه لطف و رحمت الهی بر جامعه بشری است، متعلق به همه موجودات و همه هستی، به خصوص انسان هست. مشاهده نمودید که این آخوند سیاسی غیر معمم که از مفاهیم شریعت غراء محمدی بهره‌ای ندارد، درباره رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرتکب غلو و زیاده روی شده و میگوید پیامبر صلی الله علیه و سلم مظهر کامل الله متعال است. یعنی محمد صلی الله علیه و آله و سلم آینه تمام نمای الله متعال است و فرقی بین ایشان و الله متعال نیست، حال آن که هیچ احدی در هیچ یک از صفات الهی شبیه الله متعال نیست، چه برسد به آن که مظهر کامل او تعالی باشد. الله متعال وجود مثل و مانند را از خود نفی نموده و می‌فرماید لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. هیچ چیزی همانند او نیست و او شنوای بیناست. الله متعال به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم امر می نماید تا به مردم بگوید که پیامبر بشری به مانند دیگر انسان هاست و تنها تفاوتشان ارتباط با وحی الهی است و هر کس آرزوی ملاقات الله را دارد نباید ایشان را از این حد بالاتر بداند و با اعطای صفات الهی به ایشان مرتکب شرک شود. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. بگو من فقط بشری مانند شما هستم. به من وحی می شود که معبود برحق شما فقط یکی است. پس هر کس که خواهان دیدار پروردگار خویش است باید کار شایسته کند و در پرستش پروردگارش کسی را شریک نسازد. هیچ مسلمانی حق ندارد به بهانه ابراز محبت و یا دفاع از پیامبرمان در حق ایشان غلو و زیاده روی نماید و این همان امری است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ما مسلمانان را از آن باز داشته و می‌فرمایند لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم فانما انا عبده فقولوا عبد الله و رسوله. در مدح و ستایش من افراد نکنید آنگونه که نصارا درباره عیسی ابن مریم افراد کردند. همانا من بنده الله هستم، پس بگویید بنده الله و فرستاده اوست.